رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. از آیت سیوم سوره یوسف تا آیه 34 این سوره فصل ششم داستان افشاگری مراوده همسر عزیز از یوسف علیه السلام شروع میشه. با وجود از اینکه عزیز مصر تلاش کرد که باید برای یوسف هم توصیه بکنه و بر زلیخا هم توصیه بکنه و برای یوسف گفت که یوسف اعرض عن هذا و برای زلیخا گفت که واستغفری لذنبک انک کنت من الخاطئین. عزیز مصر تلاش کرد که باید این قضیه در داخل خانه به صورت مخفی باقی بمانه و این موضوع از خانه بیرون سرایت نکنه، ولی با وجود تلاش های عزیز مصر این ماجرا از داخل خانه عزیز مصر به شهر سرایت میکنه و زنهایی که در مصر زندگی میکنن به شکل طعنه برای زلیخا ایره بیان میکنن که زلیخا از کمال بی‌حیایی در برابر یوسف علیه السلام مراوده نفسی کرده و یک زن عزیز، یک زن پادشاه، یک زن صاحب منصب، یک زن که دارای مقام عالی نزد حکومتی هست میآید از یک غلام مطالبه همبستری میکنه، بسیار جای شرم هست. در این آیات که از آیه 30 تا آیه 34 چند مطلب بیان میشه. در تفسیر از این اول حکایت انتقاد زنان شهر از زلیخا، دوم نیرنگ دیگر همسر عزیز مصر زلیخا به خاطر رفع ملامتی از عملکرد خود، سوم تهدید مکرر زلیخا در برابر یوسف علیه السلام به خاطر عملی ساختن مراوده نفسی یا خواهشات نفسیش. زمانی که داستان مراوده و خواهشات نفسانی زلیخا در شهر در سر زبانهای مردم میفته، در اینجاست که زلیخا تصمیم میگیره که باید این انتقاد را یا این تبلیغات که علیه از او در شهر صورت گرفته چگونه بتانه که زنهای دیگر را قناعت بده و خودش از زیر بار ملامتی نجات پیدا بکنه. و قال نسوة فی المدینة امرأة العزیز، گفتن زنان در شهر امرأة العزیز تراود فتاها، خانم عزیز مصر تراود فتاها درخواست کامجویی یا همبستری کرده از جوانی که در خانیش نگهداری کرده. قد شغفها حبا، اصلا شغف به معنای محبت یا به معنای چاک کردن، جایگزین شدن، مثل ازی که جوانا در زمانی که عاشق میشن میگن عشق فلانی در قلب ما جای گرفته است. اینها هم طعنه دادن که قد شغفها حبا، با وجود ازی که همبستری درخواست و مطالبه کامجویی از یوسف را میکنه و محبت یوسف در قلب زلیخا به شکل جای گرفته که جای باقی نمانده که او را ترک بکنه. زنان مصر در برابر مطالبه مراوده و کامجویی زلیخا از یوسف اینها تعجب کردند. اینها حتی برای ازی که زلیخا را تقبیح بکنن، عمل کرد یا مطالبه زلیخا را نکوهش کرده باشند، میگن انا لنراها فی ضلال مبین، یقینا ما زلیخا را در این کارش در گمراهی آشکار میبینیم، که یعنی آشکارا در گمراهی روان هست که یک خانم عزیز مصر منصبدار میآید از یک جوانی که به عنوان غلام در خانش نگهداری کرده مطالبه همبستری و کامجویی از او میکنه. زمانی که این نکوهش
و زمانی که این تبلیغات زهراگین زنان مصر به گوش زلیخا میرسه، زلیخا برای رفع این ملامتی چه کار میکنه؟ فلما سمعت بمکرهن، پس زمانی که زلیخا شنید به چیز؟ بمکرهن، به نیرنگ و غیبت زنان در قبال خودش، خواست که چه کار بکنه؟ برای رفع ملامتی ارسلت الیهن، قاصد را به سوی زنها فرستاد، به عنوان مهمان اینها را در خانهش چه کار کرد؟ در خانهش مهمان کرد. و ارسلت الیهن، به سوی اینها قاصد را فرستاد تا که بیاین مهمان شوند. و اعتدت لهن متکئا، مراکی و تکیه های منظم را در خانهش درست ساخت، مهمانی خیلی ها مفشن و زیبا. و آتت کل واحدة منهن سکینه، برای ازی در مهمانی میوه های گوناگون را هم ترتیب داد. و آتت کل واحدة منهن سکینه، برای هر یکی از این زنها کار داد، کار داره به خاطر نظیف کردن میوه ها و به خاطر پوست کندن میوه ها. به دست هر خانم یک کار داد تا که با او کار میوه را پوست بکنن و از میوه هایی که در مهمانی ترتیب شده است از او استفاده بکنن. بعد از این زمانی که زلیخا به خاطر رفع ملامتیش کار را کرد و قالت اخرج علیهن، بعد از او چون یوسف علیه السلام با وجود از این که در برابر مطالبه مراوده و کامجویی زلیخا امتناع ورزیده، ولی هنوز هم به عنوان یک غلام در خانه زلیخا، در خانه عزیز مصر زندگی میکنه. غلام هست، صلاحیت نداره. اینجا هست که زلیخا با صلابت دستور میده، میگه و قالت اخرج علیهن، بر یوسف علیه السلام میگه که اخرج علیهن، بیا وارد شو در مجلسی از اینها که اینها تو را ببینن. فلما رأینه وقطعن ایدیهن، زمانی که زنان مصر یوسف علیه السلام را دیدن، مبهوت شدن، متحیر شدن و این را بزرگ پنداشتن. و قطعن ایدیهن، از این که بسیار مبهوت و نگران شدن، پریشان شدن، کنترول از دستشان رفت، به جای ای که میوه ها را پوست بکنن و قطعن ایدیهن، دستایشان را قطع کردن، با کار دستای خود بریدن. این حالت تعجباری بود که حسن و جمال یوسف علیه السلام زنان مصر را مبهوت و متحیر ساخت. زنان زمانی که حالت را میبینن و تصمیم را که زلیخا به خاطر رفع ملامتی خود کار را انجام داده بود، زنان چه میگن؟ و قلنا حاش لله ما هذا بشرا، اینها میگن که پاک است الله، این کسی را که ما میبینیم این آدم ذات نیست، این انسان نیست. ان هذا الا ملک کریم، نیست مگر این که ملک است که از آسمان فرستاده شده، در خانه زلیخا زندگی میکنه و زلیخا از او مطالبه مراوده کرده و ما زلیخا را ملامت میکنیم. حالا زبان زلیخا دراز میشه. زلیخا برای ازی که در برابر زنان اتمام حجت کرد، ملامتی را از خودش رفع کرد، حالا چی میگه؟ حالا زلیخا بسیار با زبان دراز در برابر زنا میگه که قالت، گفت، فذلکن الذی لمتننی فیه، این همان کسی است که به خاطر عشق با او مرا شما ملامت میکردیم، به خاطر عشق که ما به او ورزیده بودم. این خود شما با یک مجرد دیدن که یک بار در یک مجلس مهمانی که ما ترتیب دادم شما دیدین، ولی این که همیشه ای در خانه ما زندگی میکنه و همیشه همراه ما در این خانه هست، شما با یک بار دیدن حالتتان، اختیارتان از دست دادین. محبت و عشق یوسف در قلب شما جای پیدا کرد، به جای ای که میوه ها را پوست بکنین دستایتان را بریدین. ولی من مسکینه که همیشه همراهی ازی در خانه زندگی میکنم، مطالبه مراودت و کامجویی ازی میکنم، امتناع میکنم، آیا من ملامت هستم؟ این است که زلیخا در برابر و عمل کرده یا درخواست نامشروعش نیای خودش اعتراف میکنه. ولقد راودته عن نفسه فاستعصم. در این جزء آیت دو تا مطلب بیان میشه. مطلب اول اعتراف زلیخا به مراوده و کامجویی و مطلب دوم پاکدامنی و عصمت یوسف علیه السلام. امی هست که میگه ولقد راودته عن نفسه، ما از نفس از این مطالبه کامجویی کردم، ولکن
یوسف علیه السلام او چه کار کرد؟ او خودداری کرد، مطالبه من رد کرد، او پاکدامنی را اختیار کرد، همراه ما این عمل نادرست را انجام نداد. اینجاست که بعد از بیان اعتراف و بعد از رفع ملامتی در برابر زنان مصر، زلیخا حالا شروع میکنه به تهدید کردن. یوسف علیه السلام ماجرای دیگری برش جور میشه و زلیخا تهدید میکنه که اگر بار دیگه مطالبه نامشروع زلیخا را یوسف رد بکنه، سرنوشت یوسف سرنوشت ناگواری خواهد بود. این است که زلیخا برای یوسف علیه السلام تهدید میکنه. چه میگه؟ ولئن لم یفعل ما آمره لیسجنن. و اگر آنچه را که ما به او دستور میتم یوسف بار دیگر مطالبه مرا انجام نده، به دستور ما کار نکنه، او را ما زندانی میکنم، او را ما به زندان میافکنم. نه تنهایی که به زندان میافکنم، ولیکون من الصاغرین، و یقینا او از مردمان خوار و ذلیل میگرده. چرا؟ به خاطر از اینکه تبدیل شدن زندگی یک انسان از خانه پادشاه، از خانه شاهی و رفتن از او به سوی مسیر زندان، در واقع به باور زلیخا یک عمل یا یک کار خیلی ذلتبار بود. یک انسان آزادی سلب شود، یک انسان زندگی زیبا از او گرفته شود و او در داخل سلول زندان انداخته شود. ما اگر یوسف بار دیگر مطالبه مرا لبیک نگوید، در برابر خواست ما استقامت در برابر خواست ما لبیک نگوید و باز هم از استقامت نشان بده و او را رد بکنه، اینجا هست که یوسف دچار این سرنوشت فلاکتبار خواهد شد. حالا میگیم که یوسف علیه السلام در برابر خواست نامشروع زلیخا چی میگه؟ آیا یوسف علیه السلام با وجود تهدیدی که زلیخا یوسف را میکنه تسلیم میشه، آماده عمل مراوده زلیخا میشه، با او همبستری میکنه، و یا ای که مردانوار با او مسیر تعهدی که با خدا داره با استقامت و پایمردی میآید موقف گیری میکنه؟ یوسف علیه السلام اینجاست میگه که قال رب السجن احب الی مما یدعوننی الیه، چون زلیخا تهدید به بندی کردن کرده که این را من زندانی میسازم. ولی یوسف علیه السلام همراه الله متعال مناجات داره و این دعا میکنه، میگه که رب السجن احب الی، ای بار الهی، ای پروردگار من، محبس یا زندان محبوب تر است برای من از آن چیزی که زلیخا به سوی او مرا فرا میخواند. یعنی از این که من همراه زلیخا زنا بکنم، مرتکب جنایت شوم، مرتکب یک عمل غیر اخلاقی و ضد شوم، در حق پادشاه مصر خیانت بکنم، من بهتر است که باید به سوی زندان برم. و در اینجا یوسف علیه السلام با وجود از این که زندان را قبول میکنه، آمادگی نشان میده، برای دفع ابتلا از الله متعال مدد میخواه، کمک میخواه. میگه که و الا تصرف عنی کیدهن اصب الیهن و اکن من الجاهلین، و اگر مکر زنان را از ما دور نسازی ای بار الهی، یا مرا زندانی بساز، یا اگر تو مکر زنان را از ما دور نسازی، ما به سوی زنها چی میشم؟ اصب الیهن، ما به سوی از او متمایل میشم. اگر تو در حقیقت مرا همکاری نکنی، کمک نکنی و مرا از شر مکر و دسیسه زنها نجات ندی، ما چه کار میشم؟ ما به سوی زنها تمایل پیدا میکنم. آنگاه هست که اکن من الجاهلین، ما هم جمله مردمای جاهل و نادان میشم، و جمله کسانی میشم که خیانت میکنم، و جمله کسانی میشم که مرتکب این عمل زشت غیر اخلاقی میشم. الله متعال دعای یوسف علیه السلام را قبول میکنه. فاستجاب له ربه فصرف عنه کیدهن،
یوسف علیه السلام چون تقاضا کرده بود که بجای از اینکه ما مرتکب اعمال زشت شوم، بهتر است که ما به زندان انداخته شوم. او بهتر است برای ما، او را ما قبول دارم، ولی این اعمال زشت را ما قبول ندارم. وقتی که این دعا را کرد یوسف علیه السلام، الله متعال چه کار کرد؟ پس پروردگارش دعای او را پذیرفت. فاستجاب له ربه، پس قبول کرد، پذیرفت الله متعال دعای یوسف را. فصرف عنه کیدهن، پس از اینها چه کرد؟ باز داشت. از کی؟ از یوسف علیه السلام کید زنان را. از کید زنان یوسف علیه السلام را دور ساخت. انه هو السمیع العلیم. چرا؟ به خاطر که الله شنوا و عالم هست. در واقع پذیرفتن دعای یوسف علیه السلام، قبول شدن دعای از اینکه یوسف علیه السلام را الله متعال علیم است و محبس میبره، به زندان میبره و سرنوشت دیگری اونجا رقم میخوره و این باعث این میشه که دعوت را آغاز بکنه در داخل محبس، در داخل زندان. الله متعال همین هست میگه که انه هو السمیع، شنواست، علیم است، داناست که باید در حق بندگان صالحش چه کاری را بکنه. واقعا یوسف علیه السلام در برابر خواست زلیخا، یک خواست نامشروعی که انجام میده در عنفوان جوانی، خیلی ها دشوار است که انسان از این اجتناب بکنه، از این خودداری بکنه. به همین خاطر است که رسول گرامی اسلام صلی الله علیه و آله و سلم هم در حدیث میفرمایند که سبعة یظلهم الله فی ظله یوم لا ظل الا ظله. 7 گروهی هستند در روز قیامت که در زیر سایه عرش الهی که هیچ سایه دیگری وجود نداره در اونجا قرار دارند. اول کدام است؟ یک از اونها او هست که و رجل طلبته امرأة ذات نصب ذات منصب و جمال فقال انی اخاف الله. یک خانم خوش صورت، صاحب جمال و صاحب منصب، از او خواهش مراوده و کامجویی بکنه، خواهش همبستری بکنه، ولی او جوان به خاطر ترس الله بویه که انی اخاف الله، من از الله میترسم، بدون شک ای آدم در روز قیامت در زیر سایه عرش الهی هست. و یوسف علیه السلام هم مصداق همین حدیث رسول گرامی اسلام صلی الله علیه و آله و سلم هستند. یک زن که هم صاحب منصب هست، زن پادشاه هست و هم جمال داره، ولی با وجود از این که شبها و روزها در خانه از او زندگی میکنه، سالها سپری کرده، ولی جوان هم شده، عشق و غرایز نفسانی هم انسان روا میداره، ولی با وجود از این هم یوسف علیه السلام در برابر خواست نامشروع زلیخا میای استقامت نشان میده، میای پایمردی نشان میده و خواست زلیخا را قبول نمیکنه. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآیات لیسجننه حتی حین. و زمانی که یوسف علیه السلام مطالبه نامشروع زلیخا را رد کرد و دوباره زلیخا برای یوسف تهدید کرد که یا زندانی میشه و یا به سرنوشت بد مبتلا بشه، حالا چه کاری به وقوع میپیونده؟ حالا چه کار میشه؟ سرنوشت یوسف چه شد؟ از اینجا از آیت 35 سوره یوسف تا آیت 42 سوره یوسف داستان این ماجرا بیان میشه که عزیز مصر همراه مشاورینش مشوره میکنه به خاطر بستن دهن مردم و به خاطر از اینکه یوسف را ملامت نشان داده باشه و زلیخا را ملامت نشان نداده باشه، این چه کار میکنه؟ یوسف علیه السلام را به زندان میافکنه، یوسف را زندانی میکنه. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآیات. از در این آیات ها در رابطه با تفسیر از این چند مطلب در اینجا بیان میشه که به مطالب از او میپردازیم. اول، زندانی شدن یوسف علیه السلام که زندان به یوسف به زندان انداخته میشه. دوم، زندانی شدن 2 تن از خادمان پادشاه که به جرم مسمومیت طعام پادشاه اینا زندانی شدن. سوم، تعبیر خواب در خدمت دعوت، زمانی که یوسف علیه السلام وارد زندان میشه به اطلاع نمی باشه ولی دعوت خود اونجا ادامه میده. چهارم، دعوت زندانیان به سوی توحید که زندانیان را به سوی توحید، نه تنها او 2 جوان را بلکه زندانی ها را هم به سوی توحید و یکتاپرستی دعوت میکنن.
چون مردمان مصر مردمان بتپرست بودن که بعد در مورد از او بعداً میپردازیم. اینجاست که الله متعال حکایت میکنه از داستان یوسف علیه السلام که با عزیز مصر چه تصمیم گرفت. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآیات، پس از این که نشانه های پاکی و عصمت یوسف علیه السلام ثابت شد، بعد از این که من بعد ما رأوا الآیات نشانه های پاکی و عصمت یوسف برای پادشاه و برای مردم ثابت شد، اینا تصمیم گرفتن و این برشان آشکار شد که لیسجننه حتی حین، تا یک مدت زمانی را یوسف را به چه بیندازن؟ به زندان بیندازن. زمانی که یوسف به زندان انداخته میشه و پادشاه هم دیگر داستان یوسف را فراموش میکنه، گرفتاری ها و مسئولیت زعامت امور و از را به جایی میکشانه که تقریبا مدت 6 سال یوسف علیه السلام در داخل زندان سپری میکنه. نه تنها در اینجا یوسف علیه السلام زندانی شد، حکمت دیگر که هست و دخل معه السجن فتیان، و داخل شد همراه یوسف علیه السلام، همراه یوسف 2 جوان از خدمتگاران پادشاه که یکی از او شراب تهیه میکرد برای پادشاه و دیگری از او نان پخته میکرد. اینها چی میگن؟ قال احدهما انی ارانی اعصر خمرا، چون یوسف علیه السلام زمانی که وارد زندان میشه، اخلاق حمیدی از او، سلوکی از او، کرداری از او در قلب زندانیان جای پیدا میکنه و یوسف علیه السلام من حیث یک آدم محترم همه احترامش را میکنن. و زمانی که صداقت و پاکدامنی یوسف را در داخل زندان هم مردم مشاهده میکنن، میبینن اخلاق و سرشتش را، اینجاست که مردم همه چیزهایی که مشوره هایی که دارن با یوسف میکنن و حتی خواب هایی که میبینن میان در رابطه به تعبیر خواب از یوسف علیه السلام پرسان میکنن. و این هم یک دلیل است برای ما امت اسلامی، زمانی که ما خواب را میبینیم باید کوشش بکنیم که به یک آدم آگاه، به یک انسان خوب، به یک آدمی که او را تعبیر خوب بکنه، تعبیر بد نکنه، به او بگوییم. قال احدهما، گفت یکی از اینها، انی ارانی اعصر خمرا، ما یقینا میبینم که دوباره چه کار میکنم؟ اعصر خمرا، مثلا شراب را تنظیم میکنم، درست میکنم برای کی؟ برای پادشاه. ما از انگور او را به اصطلاح چی میگن، آب زور رو میکشم و ما برای پادشاه شراب تهیه میکنم. و قال الاخر، این کسی بود که او مسئولیت تنظیم و تهیه شراب پادشاه را داشت. و قال الاخر انی ارانی احمل فوق رأسی خبزا تأکل الطیر منه، دیگرش گفت، مرد دیگری، انی ارانی، ما میبینم که احمل فوق رأسی، میبردارم بر بالای سرم نان را، تأکل الطیر منه، که پرندگان از اون نان میخورن. آنان بعد از بیان خوابشان طلبگار تعبیر این خواب شدن. بر یوسف علیه السلام گفتن نبئنا بتأویله، خبر بتین برای ما از تعبیر خواب ما که ما شراب تهیه میکنم و دیگرش گفت که ما نان بالای سرم است و پرندگان از او میخورن. انا نراک من المحسنین، چرا تعبیر خواب را به یوسف میگن؟ چرا؟ گفتن به خاطری از که ما تو را از جمله بندگان نیکو میبینیم، انسان نیک میبینیم و این خاطر میخواهیم که تو تعبیر خواب ما را بکنی. اینجا یوسف علیه السلام قبل از اینکه خواب از این 2 جوان به تعبیر بکنه، به تعبیر از او بپردازه، اینجا شروع به دعوت میکنه. یوسف علیه السلام خوابش را مشروط به این میکنه که اول باید توحید را به گوش از اینها برسانه، دعوت را به گوش از اینها برسانه، دین را به گوش از اینها برسانه. قال لا يأتكما طعام ترزقانه الا نبأتكما بتأویله قبل ان يأتيكما. یوسف علیه السلام گفت پیش از آن که طعامی که برای شما داده می شود بیاید، و طعامی که برای شما داده می شود پیش از اینکه برای شما بیاید، ما چه کار میکنم؟ ما شما را از تعبیر خوابتون خبر میدم. این 2 مطلب داره. یک مطلب از این هست که، یا مطلب آیت این هست که طعامی که برای شما نمی آید مگر این که برای شما بیاید، قبل از آمدنش ما در مورد از او برای شما خبر میدم. یکی از معجزه های یوسف علیه السلام مانند عیسی علیه السلام که عیسی علیه السلام هم میگه که و انبئکم بما تأکلون
و ما تدخرون فی بیوتکم، من خبر میتونم شما را با آن چیزی که شما میخورین و آن چیزی که شما در خانه هایتان ذخیره میکنین. یکی از معجزات بود و یوسف علیه السلام هم علمی از زیر الله متعال برش داده بود در مورد طعامی که مردم میخورد، میدانست که از کجا میاد، چگونه میاد، در مورد ماهیت از او، در مورد کیفیت از او. یوسف علیه السلام هم میدانست. است که یوسف علیه السلام میگه که ذالکما مما علمنی ربی، غرور نمیکنه، میسپاره این علم را با الله متعال، میگه که این چیزی هست که این علم را، این دانش را الله متعال برای من تعلیم داده. اینجاست که شروع میکنه در مورد تفصیل دعوت، اینها را به دعوت و یکتاپرستی فرا میخونه. میگه انی ترکت ملت قوم لا یؤمنون بالله و هم بالآخرة و هم کافرون. اینجا یوسف علیه السلام روشن میسازه موهبت الهی که الله متعال بر یوسف علیه السلام کرده و این تعبیر خواب را، تعبیر طعام را، علم ازی را الله متعال برش داده. اینجا این سبب ازی را بیان میکنه که چرا الله متعال کار کرده. میگه انی ترکت ملت قوم لا یؤمنون بالله و هم بالآخرة هم کافرون. یقینا من ترک کردم ملت قومی را که اونها ایمان به الله و به روز آخرت نداشتن، در حالی که ایشان چه بودن؟ کافر بودن. من اینطور یک ملت ترک کردم. وقتی که این را ترک کردم، نعمت الهی شامل حال ما شد. وقتی که ما شرک ترک کردم، دیگه چی کار کردم؟ و اتبعت ملت آبایی، و ما پیروی کردم از ملت پدریم که اونها کی است؟ اینجا شک میگه که پیروی کردن از ملت آبایی و اجدادی باعث فلاح و رستگاری یک انسان میشه؟ نه، هر پدر نه، هر وراثت اجدادی نه، و هر کاری که گذشتگان کردن او دلیل برای ما شده نمیتونه. اینجا یوسف علیه السلام توضیح میده و پدرانی که ما به اونها افتخار میکنم، میگم از نیاکان ما، از پدر ما، از بابیم مانده به عنوان دین کی است؟ ابراهیم و اسحاق و یعقوب، که اونها ابراهیم و اسحاق و یعقوب بودن. ما ملت از اونها را پیروی کردم و این باعث فلاح و رستگاری ما شد. به این اساس الله متعال برای ما احسان کرد. بعد از اینکه با سوی فشرده ملت ابراهیم و اسحاق و یعقوب دعوت میده، اینجا اقرار به توحید میکنه و اینها را از پذیرفتن شرک و از خرافات در حذر میداره. میگه ما کان لنا ان نشرک بالله من شیء، نمیسزد برای ما، برای یک انسان زیبنده نیست، نمیسزد که ما شریک بیاریم به الله چیز را، بت را شریک بیاریم و ما قبر را شریک بیاریم و بریم در بنامی ازی که ما مسلمان هستیم ادعای مسلمان بودن بکنیم و بعد بریم به دنبال قبر و به دنبال بت و به دنبال پیر و به دنبال دستبوسی و به دنبال پاپوسی و به دنبال این و آن. این برای یک مسلمان نمیزه. یوسف علیه السلام اونها را دعوت میکنه. ولی حالا برای امت اسلامی هم زمانی که ما مسیر روشن داریم، دین واضح داریم، زیبنده نیست که ما بریم بجای ازی که ما ادعای اطاعت از قرآن و سنت را بکنیم و بریم عمل ما خرافات و شرکیات باشه. اینجاست که یوسف علیه السلام زمانی که این موضوع را میبینه که اینها را دعوت به توحید میده، در برابر از اینها استدلال منطقی را آغاز میکنه. و استدلال منطقی چی است؟ میایم منطقی همراهشان صحبت میکنه. میگه یا صاحب السجن، ای رفیقای محبس من، ای رفیقا و دوستای زندانی من، ارباب متفرقون خیر ام الله الواحد القهار، آیا ربهای متفرق و مختلف که یکت بگویه که فلانی خدای ما است، یکت بگویه فلانی خدای ما هست، آیا اینها بهتر است یا الله که واحد و قهار هست اونها بهتر هست؟ در اون زمان مردمان مصر 3 بت‌ها را به نام خدا پرستش میکردن که یکی از او آمون بود و دیگر او آزوریس بود و دیگر از او هوروس بود. این 3 بت را پرستش میکردن. یوسف علیه السلام میگه که یا صاحب السجن، ای رفیقان محبس من، ارباب متفرقون، آیا ما 3 بت‌هایی را که به نام رب اینجا ما پرستش میکنیم که آمون و هوروس و آزیس است، اینها را ما پرستش میکنیم، اینها بهتر است ام الله الواحد القهار، یا یک الله که واحد
و یک اللهی که او قهار هست، یک از صفاتش هم قهاریت هست. کدام یزو بهتر هست که در برابر این عملکرد نادرست ما که ما را الله مورد مؤاخذه قرار بده. ایست که میآید یوسف علیه السلام حقیقت معبودان باطلی از اینها را بیان میکنه. چی میگه؟ ما تعبدون من دونه الا اسماء سمیتموها. شما عبادت نمیکنین غیر از الله مگر نامهایی را که اونها خودتان برای او گذاشتین. یکی از او را آمون ماندین و یکی از او را به نام هوروس ماندین و به نام این و آن ماندین. یک نامهایی است که شما پرستش میکنین. این حقیقت در حقیقت چیزی نیست که اینها را شما پرستش بکنین. ما انزل الله بها من سلطان. الله متعال یوسف علیه السلام میگه که الله به تسمیه آنها به نام معبود هیچ دلیلی برای شما نفرستاده که شما او را بیاین پرستش بکنین و این را شما عبادت بکنین. نه از طریق عقل ثابت است و نه از طریق نقل ثابت است. بعد از آن یوسف علیه السلام روشن میسازه که متصرف در کائنات تنها و تنها الله است. میگه این الحکم الا لله. میگه فرمانروایی تنها از آن الله است. تنها او متصرف مطلق است. تنها مشیت و نافذ کننده هست. بنابراین مستحق و سزاوار هم او ذاتی هست که او متصرف است. و با اساس او یوسف علیه السلام میگه زمانی که قضیه این طور هست کسی دیگر یالق عبادت و بندگی نیست. امر الا تعبدوا الا ایاه. او ذات که متصرف هست و تمامی امور بر سبیل کیف او هست، میگه او دستور داده که جز او را عبادت نکنید، جز از او کسی دیگر عبادت نکنید. پس بناهن واقعا یالق و سزاوار عبادت کیست؟ ذالک الدین القیم. میگه این دین ثابت و استوار هست، صراط مستقیم و منهج درستی که انسان به هدایت میرسانه. همین هست که ما باید تنها الله را عبادت بکنیم. ولكن اکثر الناس لا یعلمون. در حقیقت اینجا سوال مطرح میشه، سوال وارد میشه. زمانی که حقیقت این چنین است، چرا امتهای زیاد گرفتار شرک شدن؟ من به طور مثال امروز امت اسلامی را ما میبینیم که چگونه گرفتار شرک هستن، گرفتار خرافات هستن به نام اسلام، به نام دین. چه کارهایی را انجام میدن؟ دلیل چی است؟ زمانی که وحدانیت و قهاریت از آن الله است و الله هم دستور نداده که ما بجز الله ذات دیگر را عبادت و پرستش بکنیم. پس چرا مردم مشرک شدن؟ یوسف علیه السلام میگه که ولکن اکثر الناس لا یعلمون. ولکن اکثر مردم نمیدانند که اینها در شرک مواجه هستند، اینها در شرک گرفتار شرک شدن. پس بناهن یگانه ذاتی که او سزاوار عبادت و بندگی هست الله متعال هست. ما باید عبادت خود را خالص برای او ذات بگردانیم.